این حسین یوسف رو ببینین، اینا برگای قدیمیشه، این برگای جدیدشه. به طور معجزه آسای این گیاه زنده شده بدون اینکه من هیچ کاری انجام بدم. نه کود بهش دادم نه سم بهش دادم. بریم توی ادامه ویدیو راز احیا شدن این گیاه رو براتون توضیح بدم. حسین یوسف از اون گیاهای خوشگلیه که همه عاشقشن و 90% کسایی که از این گیاه نگهداری کردن باش مشکل دارن که زود چپشک میزنه، زود خوش میشه و از بین میره. اما این بار یه اتفاق جالب برام افتاد. تا قبل از این فکر میکردم قلق نگهداریش دستم اومده، که البته تا حدودی هم دستم اومده بود، اما این بار یه کاری انجام دادم که خودمم باورم نمیشد که این گیاه با این کاری که انجام دادم این شکلی احیا بشه و حالش خوب بشه. این حسین یوسف من همیشه داخل گلخونه ازش نگهداری میکردم و خب گلخونه یه نور خیلی متوسط متعادل داره که برای گیاهای آپارتمانی خوبه و همیشه این هواکش روشن. حالا الان برای ویدیو خاموشش کردم، اما همیشه این هواکش روشنه و خب تهویه نسبتا خوبی داره که برای گیاهای آپارتمانی عالیه. و حسین یوسف رو تو همچین شرایطی نگهداری میکردم، رشدم میکرد، گلم میداد، مشکلی هم نداشت، تا اینکه من یک هفته ازش غافل شدم و من همیشه برگا و ساقای این گیاه رو چک میکردم. یه هفته که ازش غافل شدم و چکش نکردم، دیدم پر از چپشک آردآلود شده. داشتم گیاها رو جابجا میکردم که برم مسافرت، دیدم این گیاه پر از چپشک آردآلوده و کنار بقیه گیاها بمونه بقیه رم درگیر میکنه. و خب چون میخواستم برم مسافرت نمیتونستم گیاه سم پاشی کنم، که چون سم کنفیدور وقتی میخواین بزنید باید 3 بار به فاصله 5 روز یا 3 روز بستگی به سم این دوره رو طی کنین. چون داشتم میرفتم مسافرت امکان این کار هم نداشتم. تنها کاری که انجام دادم اینه که این گیاها از بقیه جدا کردم و بردم تو حیاط زیر سایه بقیه درختا که اونجا ازش نگهداری بشه تا من برم مسافرت و برگردم. دیگه رفتم مسافرت، برگشتم، کلا دیگه حیاط نرفتم، بهش سر نزدم، کلا یادم رفت و فکر کردم دیگه خراب شده. تا اینکه چند روز پیش من رفتم این گیاهو دیدم و دیدم برگایی که داده نسبت به قبلا خیلی بزرگه، چقدر خوشگل و خوش رنگ شده، با اینکه میدونستم هیچ کودی بهش ندادن، هیچ سمی بهش ندادن، اما خود به خود یه همچین رشد عالی داشته. بریم تو حیاط، من جاشو بهتون نشون بدم، آبیاریشو بهتون بگم، باز برمیگردیم. این حسین یوسف از اول همینجا بوده و جاشو تغییر ندادم. همونطور که میبینین زیر سایه بقیه درختاست، یه نور با کیفیت داره، اما هم آفتاب هم سایه، یه همچین نوری برای این گیاه عالیه. از آبیاریش هم بهتون بگم، هر موقع که سطح خاکش خوش میشد با بقیه درختا بهش آب میدادن. حالا نکته اصلی کجاست؟ نکته اصلی اینجاست که این گیاه تهویه هوای فوق العاده خوب احتیاج داره و اینجا زیر سایه بقیه درختا یه تهویه هوای عالی داشته، خب چون بیرون بوده. و اینکه با اینکه اینجا تهرانه رطوبتش هم خوب بوده. حالا چجوری؟ این گیاه با درخت آبیاری می شده. وقتی که به درخت آب می دادن زمینم خیس می شده و این شکلی گیاه چند ساعت یه رطوبت نسبی خوب داشته. حسین یوسف عاشق رطوبت و تهویه است. حالا ممکنه شما حیاط نداشته باشین، پس بعد چی کار کرد؟ بریم تو گلخونه بهتون بگم. اگر شما حیاط ندارین که دور و بر گیاهو مرطوب کنین، به درخت آب بدین که از اون رطوبت استفاده کنه و میخواین داخل بالکن از این گیاه نگهداری کنین، نگهداریش چجوری میشه؟ باید حسین یوسف رو بذارین توی سایه بقیه گیاهاتون، یعنی گیاهای آفتاب دوست، مثلا مثل ناز یخی، مثلا گل کاغذی، اینا رو اون بالا بذارین و حسین یوسف رو بذارین تو قسمت پایین تر، یه جایی که سایه اون گیاها روی حسین یوسف بیفته. یه همچین شرایطی براش عالیه. حالا در مورد رطوبتش براتون بگم، حتما باید یه سینی یا زیرگلدونی نسبتا بزرگتر از خودش، مثلا یه جوری که قطر اون زیرگلدونی از قطر گلدونتون 2 برابر بیشتر باشه، یه همچین حالتی. و داخلش رو سنگ میریزین، در واقع جزیره بعد درش درست کنین. توی اون زیرگلدونی رو پر از آب میکنین. ممکنه حالا تو هوای بیرون روزی 2 بار 3 بار 4 بار خوش بشه، که شما باید این جزیره رو هی آب کنین که اون رطوبتی که گیاه میخواد تا حدی براش فراهم بشه. میخواین بقیه گیاهاتون هم آبیاری کنین،
یه کمی به برگای گیاها میتونین آب بدین که اون رطوبت نسبی برای همه گیاهاتون و حسین یوسف فراهم بشه. و نکته معجزه‌گر برای حسین یوسف اینه که گیاه تهویه خیلی فوق‌العاده داشته. داخل گلخونه تهویه اونقدر نیست که بگم همیشه پنجره ها بازه، نه، گیاهای آپارتمانی تنش بهشون وارد میشه، اما حسین یوسف چون بیرون بوده، یعنی تو فضای باز بوده، اون فضای باز براش معجزه کرده. پس حسین یوسف رو داخل خونتون نمیتونین نگهداری کنین. حتی داخل گلخونه هم دیدین اونقدر شاداب و سرحال و با برگای درشت پهن نبود. این همون گیاهی که من گذاشتم بیرون بدون هیچ کود و سمی، فقط بهش آب دادن و الان خودتون دارین میبینید دیگه برگاش چقدر پهن شده و خوشگل شده. و اینه تاثیر تهویه. این چیزی بود که در مورد حسین یوسف من تا حالا تجربه نکرده بودم و الان تجربهش کردم و دیدم چقدر حالش خوبه. گفتم بیام بهتون منتقل کنم، شما هم برای گیاهاتون انجام بدین. اگر حسین یوسف خریدین اصلا از همون اول یه همچین شرایطی براش داشته باشین، این داخل خونه نذارینش، یه همچین شرایط ایدئالی براش داشته باشین که به هیچ عنوان گیاهتون خراب نشه. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشین. اگر دوست داشتین لایکش کنین، برای بقیه بفرستین که من یه انرژی خیلی خوب میدین. من همیشه داخل کانالم از شرایط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل و گیاه دارم. اگر به گل و گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.